سلام دوستان، چطورین؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. نوید هستم، خوش اومدیم به این ویدیو. امروز میخوایم یک نیم نگاه خیلی ریزی داشته باشیم به گوشی شیائومی پوکو M7 پرو. یکی از مهمترین تغییراتی که امسال در گوشی پوکو M7 پرو شاهدش هستیم این هستش که وزن این گوشی به شدت پایین اومده و یه گوشی تقریبا میشه گفت سبک، نه اونقدر سبک ولی خب به نسبت گوشی‌های امروزی که 200 و خورده گرم هستش، 190 گرم وزن بسیار مناسبی هستش. تو بخش پردازنده این گوشی از پردازنده مدیاتک دایمنسیتی 7025 اولترا استفاده کرده که به نظرم باید در نگاه اول در بخش بنچمارک هایی مثل کیموویل و حالا مهمتر از همه آنتوتو بنچمارک این گوشی بررسی بشه و ببینیم که چه نمره‌ای پردازندش میگیره. به نظر من اگه بالای 600 700 هزار تا 800 900 هزار تا باشه امتیاز قابل قبولی هستش. و همچنین در بخش باتری 5110 میلی آمپر بر ساعت و پشتیبانی از شارژر 45 واتی داره. تو بخش دوربین این گوشی 2 تا دوربین پشت داره و یه دونه دوربین جلوی 20 مگاپیکسلی هم داره. دوربین پشتاش 50 مگاپیکسل و 2 مگاپیکسل هستن که امسال با این تفاوت اومده که سازنده دوربین پشتش شرکت سونی هستش. AI نایت مود داره، AI زوم داره و همین. مختصر و مفید به نظرم اطلاعات اولیه بودش که به ما دادن. همچنین گفتن که اندروید 14 هستش این گوشی و تنها 2 سال از پشتیبانی نرم افزاری اندروید این گوشی بهره میبره و طبیعتاً با رابط کاربری هایپر او اس عرضه خواهد شدش و آپدیت امنیتی 4 ساله خواهد داشت. اما به نظرم تو این قسمت نسبت به همرده‌هاش یا حالا رده‌های پایین‌تر مثل سامسونگ گلکسی A16 که اونم با اندروید 14 معرفی شده، اما با این تفاوت که 6 سال آپدیت نرم افزاری دریافت خواهد کرد و احتمالاً هم 7 سال آپدیت امنیتی، به نظرم یک مقدار از رقیب خودش سامسونگ تو این رده این گوشی عقب افتاده. هرچند باید قیمت پایه $176 آمریکا و قیمت ماکسیموم $200 هم در نظر بگیریم که نسبت به مشخصاتی که ارائه شده به نظرم انتخاب معقولانه‌ای هستش. صفحه نمایش هم همون همیشگی صفحه نمایش آمولد با نرخ رفرش ریت 120 هرتزی و روشنایی 2160 نیتی، هم 2400 در 1080 عرضه شده که همون الگوریتم قبلی رو داره پیش میبره. بخوام جمع‌بندی کنیم به نظر من این گوشی خیلی مناسب هستش برای کارهای حالا روزمره و تا حدودی بازی. اما میگم باز هم باید چیپستش رو بررسی کنیم، دوربینش رو بررسی کنیم و ببینیم که چقدر موفق بوده و با این تغییری که توی قسمت دوربین داشته چقدر میتونه عملکرد قابل قبولی داشته باشه. با توجه به قیمت $200 که این گوشی داره انتظار میره از این گوشی که تو بازار ایران اگه عرضه بشه، شاید هم نسخه 4Gش عرضه بشه، قیمتی
هول و هوش اگه نسخه 5G عرضه بشه هول و هوش 14 تا 16 تومن که بعید بدونم چه این قیمتی باشه، احتمالاً در اوایل 18 تا 20 تومن هم هستش، ولی به نظر من 16 تومن قیمت مناسبی هستش. اگه این گوشی به فروش بره و شما تهیه کنید، میتونه یکی از گزینه‌های تقریبا خوش قیمت، نمیتونم الان دیگه بگم واقعا هیچ کدوم از گوشی‌ها دیگه خوش قیمت نیستن حقیقتش. منتها اینکه من اگه نیازم باشه که یه گوشی حالا در بازه میان رده ها و پایین رده ها خرید کنم، یه انتخاب جذاب میتونه این گوشی برای من باشه. نظر شما چی هستش؟ تو بخش کامنت ها حتما با ما در اشتراک بذارید.